قبل از اینکه بریم سراغ خود ویدیو و توضیح بدم اینجا کجاست، بهترین حمایتی که شما میتونین از همچین محتوایی بکنی اینه که اینو با دوستاتون و کسایی که فکر میکنین به نوعی به تاریخ یا معماری، مخصوصا معماری ایران باستان علاقه دارن، این محتوا رو بهشون معرفی کنین، به اشتراک بذارین و لایک و سابسکرایب هم که میتونه خیلی کمک کننده باشه. همین دیگه، بریم سراغ ویدیو. توی این ویدیو اومدیم تپه میل رو نشونتون بدیم. اینجا محوطه حالا بعدا بیشتر هم توضیح میدم. اینجا تقریبا تبدیل شده به جای مراتع دامی و جای کشاورزی و اینا. این خود تپه میله، حالا این هم توضیحاتشه. تپه باستانی آتشکده بهرامه که از اون آتشکده فقط 2 تا از طاقاش باقی مونده، یعنی 4 طاقی بوده که 2 تا طاقش باقی مونده که خیلی شبیه میله، به خاطر همین معروف شده تپه میل. متاسفانه خیلی از آثار تاریخی و ارزشمند با خدمت‌های خیلی زیاد در دو قدمی همین تهران وجود داره و ما نمیشناسیمشون که بیایم ببینیم و از درجه اهمیت فاقد شدن. یکی از این نمونه ها هم همین آتشکده بهرامه. تقریبا 1 ساعت این آتشکده با تهران فاصله داره، 45 دقیقه اگر حالا ترافیک نباشه و البته بستگی داره که کجای تهران باشه. و این سری این ویدیو رو به همراه پدر اومدیم. داشتم میگفتم که 12 کیلومتری جنوب شرقی شهر ری قرار داره این تپه باستانی. حالا به آتشکده معروف شده، ولی توضیح میدم که راجع کاربریش هم شک و شبهه هایی هستش که کاربریش آتشکده بوده، کاخ بوده یا چی بوده. و به تپه میل معروف شده به خاطر اینکه از اون 4 طاقی اون زمان فقط 2 تا طاقش باقی مونده و به صورت حالا شبیه میل های باستانی است. اینجا یک بارم سال 95 که طوفانی میاد به این قسمت خشتیگلیش آسیب وارد میشه. حجره هاشه.
و اینا گچبوری هاییه که از بنا باقی مونده. اینجا رواق بوده. اینا هم نمونه های شاهکارهای یک سری افرادی که حالا قدمت یک بنایی رو نمیدونن، ارزش تاریخش رو نمیدونن و میان این شکلی یادگاری رو می‌نویسن، چقدر با خط بد و زشت. و این دالانی هم که حالا اینجا قرار داره الان بالا سر ما همون 4 طاقیه هست که این کامل از زیرش رد میشه. راجع حالا این طاق‌ها، هم طاق این دالانه و هم طاقی که خود 4 طاقی داشته توضیح میدن. اینا طاقای مازه‌دار هستن. طاقا از نظر قوسشون یا چفتشون به 2 تا دسته کلی تقسیم میشن: طاقای مازه‌دار و طاقای تیزه‌دار. طاقای تیزه‌دار اونایی هستن که توی این قسمت نقطه اوج طاق تیز هستن، ولی طاقای مازه‌دار این قسمت بالای قوسشون منحنیه و تیز نیستش. اطراف این بنا خب بریم بالا ببینیم چجوریه. این رواق‌های اطراف بنا بوده. این خود بنای 4 طاقی بوده که 2 تا از طاق‌هاش ریخته، فقط این طاقش مونده و این طاق. آتشکده یا آتشگاه یا در مهر نوعی از نیایشگاه‌های زرتشتیانه و خب این ذکر این نکته مهمه که زرتشتی‌ها آتش رو نمی‌پرستیدن. در دین زرتشت آتش به دلیل پاک کننده بودن و حالا گرما بخشی یکی از عناصر مقدس بوده و خب در زمان هخامنشیان و ساسانیان خیلی آتشکده‌های زیادی ساخته میشه. دین زرتشت 4 عنصر اصلی آب، آتش، باد، خاک جزو مقدسات بودن که بهشون احترام خاصی قائل میشدن زرتشتیان. به خاطر همین بوده که اصلا در دین زرتشت اجساد رو دفن نمی کردن، چون خاک نجس می شده، در آب هم نمینداختن، آب نجس می شده، همطور آتش هم چون عنصر مقدس بوده با آتش هم نمی سوزوندن. اجساد رو می بردن می داشتن در دخمه ها که توی یزد هم هست زیادن. بعد از اینکه حالا در سر فساد و اینکه حالا موجودات میمدن گوشتش رو میخوردن و استخونش باقی میمونده، اون استخون رو میبردن میذاشتن توی استودان
مثلا اون نقش رستم یک نمونه ای از همین استودان ها. حالا راجع به آتشکده ها و راجع به بنای خود همین آتشکده، خیلی از آتشکده ها چهارتاقی هستند و چهارتاقی ها رو نسبت میدن به دوره ساسانی. خیلی از این آتشکده ها زمان حمله اسلام تخریب میشن، بعضیاش هم حالا تو دوره اسلام تبدیل به مسجد میشن، مثل نمونهش مثلا همون آتشکده دیرگچین که رفتیم دیدیم که توی دوره های تبدیل به مسجد شده بود. ولی خب به قول سیحون میگه که ما چیزی به اسم هنر اسلامی نداریم، بلکه هنر ایرانی در زمان اسلام داریم و وقتی به آثار دوره اسلام نگاه میکنیم تماما دنبال روی شیوه های پیشین قبل از اسلامه و مساجد هم میگه مساجد چیزی نیستن جز آتشکده های ساسانی که یک پلان 4 گوشن با یک گنبد. اما راجع به همین آتشکده اگه بخوایم صحبت کنیم و کلا راجع به موضوع آتشکده ها، تو دوره ساسانیان برای 3 طبقه اجتماعی بزرگ آتشکده اصلی وجود داشته، یعنی موبدان و کشاورزان و ارتشداران. ارتشداران که همون درجه شاهی و ارتشیان میشن که آتشکده آذرفرنبق برای موبدان بوده و آتشکده آذربرزینمهر برای کشاورزان و آتشکده آذرگشسب یا آذرگشنسب هم برای ارتشداران یا همون شاهان و وزیران بوده. به جز اینا هم خب آتشکده خیلی زیادی که کوچیک بودن دور و اطراف جاهای زیادی ساخته می شدن، حالا مثل آتشکده نیاسر. بنای آتشکده بهرام هم، حالا بهرام در شهر ری که بهش میگن بهرام ری، با سنگ ساروج و خشت ساخته شده. یک ایوان خشتگلی هم در قسمت شرقیش هست، دور اطرافش هم نیزارهایی هستش که نشون میده اینجا یک زمانی یک دریاچه‌ای داشته که حالا الان خشک شده و دارن روش هم کشاورزی میکنن. ارتفاع تپه هم که اومدیم بالا ازش 18 متره. جهت راستا یا جهت اصلی آتشکده شرقی غربی یا دقیق تر بخوایم بگیم شمال غربی جنوب شرقیه که یه ایوان هم در جبهه شرقی بود که ازش اومدیم داخل میشه اونور. حالا باز نشون میدیم 4 تا ستون مدور داشته. طرح کلی بنا هم تالار ستوندار بوده با 2 تا ردیف ستون 4 گوش. ستونهای مدور اینا بوده. آره ایوان شرقی بنا بوده. در مورد تاریخ ساخت این آتشکده خیلی اختلاف نظر هست. بعضیا نسبتش میدن به دوره هخامنشیان، بعضیا نسبتش میدن به دوره ساسانیان. اون عده‌ای که میگن بنا مال دوره هخامنشیانه، عقیده‌شون اینه که خب در حمله اسکندر اینجا تخریب شده و اگر هم بنا مربوط به دوره ساسانیان باشه که خب احتمالاً در زمان حمله اعراب تخریب شده. خب این بنا به 4 تاقی معروف شده، ولی به نظر نمیاد که بین این 2 تا تاقی که هست، بریم اینجا، بین این 2 تا تاقی که باقی مونده خب خیلی منابع میگن که این وسط هم تاقی بوده، یعنی اینجا، ولی به نظر نمیاد که اینجا تاق بوده باشه. احتمالاً 4 تاقی یا بین این 4 تا ستون بوده یا بین اون 4 تا ستون که احتمالش حالا بیشتره بین اون 4 تا ستون بوده باشه، ولی اینکه بین اون گنبد در واقع روی اون 2 تا تاق بوده باشه یه مقدار بعیده. حالا خلاصه بریم سراغ توضیحات خودمون، ولی یه مقدار سر اینکه 4 تاقی کجا بوده شک ایجاد شد برامون. و خب اینجا هم این بالاها هم تاقایی بوده که خراب شده، یعنی دور تا دور این گنبد اصلی هم یک رواق مانند یا تاقهایی وجود داشته.
در مورد کاربری بنا هم باز نظرات مختلفی هست. اولین نظریه اینه که خب این بنا آتشکده بوده و حال شواهد تاریخی هم در اسناد حکایت از همین موضوع داره که اینجا یک آتشکده بوده و از نظر مرحوم پیرنیا هم این بنا مهریز یا مهرازین بوده، یعنی محل نیایش مهر بوده. حالا یکی از دلایلی که میگه یا یکی از نشانه هایی که برای دین مهرپرستی بیان میکنه اینه که میگن نقوش ذبح گاو باید توی اون بنا پیدا بشه که حالا توی گچبوریایی که توی این آتشکده بهرام تا الان کند و کاو شده چیزی ندیدن. نظریه سوم هم که میگه خب اینجا کاخ بوده، چون بنا خارج از پهنه ری در دوره ساسانی قرار داشته، میشه گفتش که کاخ برای پذیرایی و استراحت در زمانهای شکار بوده، یعنی میمدن اینجا شکار میکردن بعدا حالا میمدن توی این کاخ استراحت میکردن. برای کاربریش در واقع این سه تا نظر رو عنوان میکنن. بهرام گور یا بهرام پنجم یا وهرام پنجم که این بنا رو بهش نسبت میدن 15مین اینجا بایستم که باد نیاد. آره بهرام 15مین پادشاه ساسانیان بوده که خیلی به شکار گورخر علاقه داشته. تو افسانه ها حالا ازش شعر ساختن و میگن حین شکار گورخر داخل یه باطلاقی میفته و میمیره. شعر معروف بهرام که گور میگرفتی همه عمر راجع به همین پادشاهه که از خیام هم هست این شعر. به طور کلی بناهایی که طاق با چفت یا قوس مازه‌دار دارن مثل همین که اینجا میبینید نسبت داده میشن به دوره ساسانی و پیش از اسلام. و در سبک‌شناسی پیش از اسلام 2 تا شیوه هست، یکی شیوه پارسی و یکی هم شیوه پارتی که شیوه پارتی مربوط به دوره اشکانیانه. ساسانیان خودشون نسبت میدادن به پارسی ها و دوره قبل از اشکانیان، اما در معماریشون و در سبک‌شناسی معماریشون جزو سبک پارتی تقسیم بندی میشن و عموما هم به خاطر همین قوس‌های منحنی یا مازه‌داری هست که دارن. دیگه اینکه سبک‌شناسی معماری ساسانی خب با گنبد و چهارطاقی شناخته میشه دیگه. حالا اینکه اصلا چرا یه همچین بنای مهمه، خب اولندش که چهارطاقی‌ها خودش تاریخ گذشته ایرانن یه جورایی و آتشکده بهرام خیلی آتشکده قدیمی بوده، یعنی 1800 سال قدمت. خب واقعا در نزدیکی تهران چیز جالبیه اینکه بدونی پادشاه‌های ساسانی 1800 سال پیش اینجا رفت آمد داشتن، یه خب حس عجیبی داره. این توضیحاتشه. نکته جالبی که در مورد بازدید در این بنا میشه گفت اینه که سال 81 4000 نفر در بیشترین حالت از این بنا بازدید کردن. بکن تو این دالانا برای چی میرفتن میومدن؟
شایدم خنک این تو. خب اینجا هم که اون اول نشون دادیم، ولی یه بار دیگه هم فیلم بگیریم. اینجا گچبوریاش هم انگار خیلی بی‌نظیر بوده، ولی متاسفانه از گچبوریاش هم چیز زیادی باقی نمونده. یک تعداد کمی از قطعات گچبوریا مونده. اینا اینجایی که ما الان وایسادیم، حالا طبق این تابلوها اینجا میانسرا بوده. یک بخشی از یکی از طاقا بوده انگار ریخته. اینا هم ستون‌های مدوره، حالا بقایاش مونده. توضیح دادم. اینجا حجره بوده. این یک قسمتی از ستونه انگار که افتاده. باز این یه قسمتی از سقف بوده. خب من امیدوارم که از این ویدیو هم خوشتون اومده باشه. گفتم دیگه لایک و سابسکرایب یادتون نره و تا یه ویدیو دیگه.